رفت از این بود تو این نه این نیست این غیری اونه این چند این با کلی فرق 3 سال بیاردی درست 30 سال الان اون دیگه چی این فوراً میده ریشه‌شو پایین ها اون یه دیگه در این که جایی که می‌بینید جایینه اینا همه جایی که همون قدیم کردنش این تنگه اولی که بگوریتون این میشه یکم که اینجاست که اون گسله که میگم باز شده که باز شده اون تنگه اونجا هم میبینید دیواراش که حالا به شکل‌های خیلی مختلف که خاطر همون فرسایش و اینجا چیزاست که به وجود بریم مغز کن وين انت؟ كيف حالك حبيبي؟ شلونك؟ وين بتروح؟ تعال وايد فيك سكارفين آقا اینجا حیوان بومی چی داره؟ حیوان بومی بومی یعنی اهلی خونگی یعنی مال همینجا بوده باشه اینجا هیچی نه این زمان رضا شاه آهو آورده دیدن اینا سگا آورده دیدن روی گاو بوستان داریم الان چی می‌کردی؟ دیگه الان رو چی آهو که نیست غریزش کردی؟ ازش چه کار کنید؟ یه دوست تایی سمت غار نمکدون جدیدن آوردن بعد وقت رو همینه یه قد روبا و بودستان سایر دیگه حیوان وحشی مثل برگ و شغال و دیدن ببر و بلنگ و اینا پر اینا داره اینجا اومدی اصلشو نمیخوای؟ چرا اومدم؟ شما من مدرس بنتي بنتي علی اکبر بابا علی اکبر بچه های مثلا مارسا و دوسته نفر اینجا میرن یکی جان عربی همه این رو yes. این همون تحتیلی همون کنتون یا که حالا الان یه خود دیگه بارون بیاد جزیره تخت میشه دیگه این بار همه تو کندی بارون ببین الان فکر خود 4 تا مال فیلم لیک خوشام دالتونا رو دیدی 4 نفرشون یک و دو و سه و 4 کوه میگم چشم بصیرت میخواد از اینجا این یه نفر اولش اینه دو سه 4 تا دالتون اوکی سرینو دیگه مغز کن یه قلوب دیگه بخورم بله کجا؟
چقدر در آوردی؟ جان. اصلی خلاص. اینجا آقای کیوان جمشیدی رو